خط جماعت عمری بفرمایید. سلام علیکم آقای علایاری. سلام علیکم. حال شما آقای علایاری؟ من الان یه هفته هست با دیدن برنامه شما میخوام شیعه بشم. من گناهی ندارم، تو مدرسه این چیزا به ما نمیگن. بله. یه چیزای دیگه به ما میگن. الان شما چشم ما رو باز کردین. بله، شکر. ما گناهی نداریم، ما یه چیز دیگه تو سرمون کردن. بچه کجا این شما؟ من زابل زنگ میزنم. ها انشالله، امیدوارم که خداوند متعال شما قبول بکنه. من از سآلم اینه، الان نماز که من خوندم تا حالا 24 سالمه، این نماز رو باید چیکار بکنم از اول؟ درسته، شما برادر عزیز وقتی که شیعه نبودید نمازهای شما باطله، تمام عبادات شما باطله و درست نیست، اما وقتی که شیعه میشین خداوند متعال به خاطر این که شما امیر المؤمنین علیه السلام را و ائمه طاهرین علیه السلام را قبول میکنید، به خاطر اهل بیت علیه السلام، به خاطر امام امیر المؤمنین علیه السلام، به آبروی اونها، از نمازهای گذشته شما، از تقصیرات شما میگذره و دیگر اعاده بر شما واجب نیست و امون نمازهای باطل شما را اونا را ان الحسنات یذهبن السیئات، خب به اهل بیت علیهم السلام بدیها را تبدیل به خوبی میکنن. اون نمازهای شما که الان من سابق خوانده بودید و خواهرم چهارتامون شیعه شدیم بلکه شبکه اهل بیت، شکر خدا، و خدا اینا را به ما نمیگفتن، ما دروغ میگفتن. ماشاءالله به ما نمیگفتن عمر فرار کرده، ملعون شده. بله. و پیغمبر پشت کرده. آفرین بر شما، شکر خدا، ماشاءالله. این اسلام به رسول خدا نگفتن، این رسول خدا پشت کرده تو جنگ تا دندون رسول صلی الله علیه و بشکنه. آفرین بر شما، عالی. خدا قبول کنه برادرم. شما نماز وقت تکرار بخونید؟ نه لازم نیست که تکرار کنید، از این به بعد شما برادر من نماز را، روزه تان را و وضوء تان، بقیه اعمالتان را شما باید طبق فقه جعفری، طبق فقه امیر المؤمنین علیه السلام، طبق فرموده های اهل بیت علیه السلام انجام بدید. نماز از این به بعد یاد بگیرید که طبق مذهب شیعه باید بخوانید، وضوعتان همینطور، بقیه اعمالتان همینطور. علما هستن شاید بکنم در شهر شما، علمای شیعه، یواشکی با جوانای شیعه آشنا بشید. ان شاء الله دعاگوی شما هستم، دعاگویتان هستم. یا علی مدد، یا علی مدد.